بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه، سلامت باشین، انشالله به ست هفته خوبی داشته باشین، در کنار خانواده، حال دلتون خوب باشه انشالله و پر روزی باشید. خب دوستان، سوالاتی که پرسیده بودم، من تعدادی زیادی از سوالات رو به صورت متنی جواب دادم زیر همون پستی که گفته بودم سوال بپرسید. یه تعدادش هم حالا تصویری میگیریم، انشالله که موفق باشین. خب سوال اول: سلام، آیا شیطان قدرت تسخیر دارند؟ شیاطین قدرت تسخیر دارند؟ مثلا یکی از اطرافیان رو تسخیر کنن و به وسیله این شخص بقیه رو اذیت کنن. آیا میتونن سر مرغ و خروس توی خونه رو بکنن یا درختان رو بشکنند؟ این بیشتر برمیگرده به قرین شخص. خود شخص قرینش مشکل داره، ولی این که بگیم حالا موجودی بهش وصل باشه اونم میتونه، ولی بیشتر این اخلاقای رفتارهای بد از خود شخص میاد، یعنی خودش پیش زمینشو داشته، این قرین هی بد و بدتر میشه، به این نقطه میرسه که از این کارهای عجیب و غریب میکنه. خب به واسطه انجام دادن این کارها بله موجوداتی هم از تاریکی میان به شخص وصل میشن. این هم هست، بله میتونه. باید یه مدت هرز بذاره، اگه قبول کنه هرز بذاره بعد معلوم میشه. خب سال بعدی: سلام استاد، من 2 سوال دارم از شما. اول اینکه آیا هرز ابودجانه خوب است؟ بله هرز خوبیه. و دوم که آیا گیاهخواری کمکی به آگاهی و چشم سوم انسان میکند؟ ممنون میشن کمک کنین. گیاهخواری کمکی به آگاهی و چشم سوم انسان. ببینین دوستان، در مورد گیاهخواری، خب حالا شاید بعضی از دوستانی که گیاهخواری میکنن از دست من ناراحت بشن، ولی اصل موضوع کمک به آگاهی و چشم سوم نفس خود انسانه. خب این یه موضوعی هم هست. خب شما قاعدتاً باید حواست به جسم و روح خودت باشه و باید کمخوری کنی. میدونی چی میگم؟ نه اینکه کلن خورد و خوراکت بره رو گیاهخواری. کسانی که گیاهخوار میشن اگر اخلاق خوبی نداشته باشن کمکی به آگاهیشون نمیکنه، چشم سومشون هم باز نمیشه. ولی اگر اخلاق بدی داشته باشن و کارهای اشتباهی رو انجام بدن، خیلی زودتر از اشخاصی که حالا گوشت میخورن یا حالا گوشت میخورن دیگه، خیلی زودتر از این اشخاص گیاهخوارها حاله بدنشون مشکل پیدا میکنه و در فرکانس پایین. اینا خیلی نکات مهمیه. خب ما گیاهخوار داریم مراقبه انجام میده، فرکانسش رو داره میبره بالا و این حاله بدن ضعیف میشه و جسمم ضعیف میشه. اینجوری نیست که فکر کنین جسمتون هم حالت میمونه. ببینین اکثر کسایی، من بحث ماوراییش میکنم، اکثر کسانی که در دنیای ماورا میخوان قدم وردارن جسم ضعیف جوابگوشون نیست عزیزان. جسمی که ضعیف باشه در دنیای ماورا به راحتی داغون میشه. کافیه 4 تا برون فکنی انجام بده، بعد تنش فرکانسی پیدا میکنه. میدونین اینا همه هست. همین کالبدش که میخواد برگرده تو جسم، کالبد خوب بر نمیگرده تو جسم، با وحشت بیدار میشه، پرش دست و پا پیدا میکنه. ما یه تعداد زیادی گیاهخوار داریم، کاری به دنیای ماورا ندارن، فقط گیاهخوارن و اشتباهی هم نمیکنه، یعنی دعا نمیگیره، فال نمیگیره، یه سری از مراقبه های اشتباه و انجام نمیده. خب این حاله بدنش مشکلی پیدا نمیکنه. خیلی مهمه. ببینین این گوشتی که ما میخوریم، خب این گوشت در دنیای ماورا یه بویی رو داره که اجنه نزدیک اون نمیشن، به خاطر اون بوه نمیتونن خوب بدن انسان رو تسخیر کنن. یکی از عواملشه ها، نه که همه عواملشه، یکیش اینه و حاله بدن رو قوی میکنه، قوی تر میکنه. قرار نیست که ما خودمون رو ضعیف بکنیم وارد دنیای ماورا بشیم، نه،
قرار قدرتمند باشیم. بله گوشت زیاد خوردن هم خوب نیست. باز حتی اگر مدیوم شده باشی کافیه یک هفته، یعنی تو طول 7 روز شما 4 بار گوشت بخوری. گوشت قرمز، مرغ مشکلی نداره، ماهی مشکلی نداره، گوشت قرمز شما کافیه 4 بار گوشت قرمز بخوری. مدیوم کاملی ها. یه سری دیدنات که ضعیف میشه، ولی هفته 1 بار گوشت بخوری هیچ مشکلی نداره، هفته 2 بار مشکلی نداره، چون این اصلا نیازه برای بدن انسان. این از این. من توهینی به دوستانی که گیاهخوار هستن نکردم، فقط جواب سوالمون دادم، فلسفه‌شو گفتم. پس نفس انسان بسیار مهمه. شما گیاهخوار باشید، عصبی باشید، دروغگو باشین، غیبت بکنید، هیچ وقت به آگاهی جمعی وصل نمیشین، هیچ وقت هم چشمتون باز نمیشه. ولی چون دارین انرژی های منفی رو انجام میدید 100% در فرکانس پایین چیزایی رو میبینید، احتمال داره حاله بدنتون هم باز بشه. این نکته بسیار مهم. سال بعدی. سلام استاد، سلام علیکم. سوالی دارم، آیا قدرت کسی که جادو انجام میده بیشتر از خداست؟ استغفرالله، نه. خداوند قدرت مطلق جهان هستیه، عالم کلن. مطمئنا اونم مخلوق خداست. 100% جادوگر هم مخلوق خداست. بچه را من الان 45 سالمه، به هر در بسته‌ای کوبیدم، به هر پیامبری، امامی، معصومی، به قرآنی و هر دعایی متوسل شدم، مشکل من حل نمیکنه. چرا من باید اینقدر زجر بکشم، عذاب بکشم، التماس کنم، ولی کسی جوابم نمیده؟ من واقعا خسته و ناامید شدم. من جسمی و روحی و روانی مریض شدم از مشکل سحر و جادو و همزاد. هر کسی یه چیزی بهم میگه ولی خدا جوابم نمیده. چرا؟ مشکل جن و سحر و جادو و همزاد. خب ببین، زندگی کلا درسه. خب ما وقتی توی چالشی قرار میگیریم، توی مشکلی که قرار میگیریم، باید درس رو بگیریم و بیخیال اون مشکل بشیم، یعنی زوم نکنیم روش، ول کنیم، رها کنیم، اون مشکل حل میشه. یعنی اصطلاحاً میگن باید ازش عبور کنی. ولی خیلی از ما انسان‌ها از اون مسئله عبور نمی کنیم و تو همون گیر میکنیم. متوجهین؟ یکیش اینه که مثلا طرف فکر میکنه سحر و جادو شده یا جادوگر قدرت خیلی زیادی داره. خب وقتی قدرت جادو رو با قدرت خدا بخوای مقایسه کنی که مسلما از این رنج رهایی پیدا نمی کنی. این یه نکته. نکته بعدی، وقتی اصلا شما از کجا معلومه جادو داری؟ حتی اگه جادو داشته باشی، سرنوشت تو درسایی که توی زندگی داری اونو پیش بگیر و زمانی که داری دعا میکنی، ببین نگاه کن، نوع دعا کردن، نوع دعا خوندن، نوع توسل کردن باید به یه شکلی باشه که هی مدام قسم ندی، یه جوری هم نباشه با شک و تردید باشه، یعنی با ایمان کامل. وقتی از خدا میخوای دیگه بکش کنار، سپردی به خدا، دیگه فکرتو درگیر این نکن دارنویس قدرت زیاده، چه جادویی برای من زدن، چه بستگی من دارم. میگم اینا همه چیزاییه که ذهنت روش قفل میکنه و شاید تا سالها با این مسئله بری جلو. حالا اگر اشتباهی کنی که بری خودت هم دعا بگیری که اون دیگه نور علی نوره، ولی این مسئله آدمو همین جوری میبره جلو، میبره جلو، میبره جلو. به خودت میای شده 45 سالت هنوز درگیر زندگی هستی، درگیر یه چیزی که ازش عبور نکردی. باز تکرار میکنم، گاهن بعضی از موضوعات و بعضی از مسائل رو وقتی نمیتونین حل کنید باید بیخیالش بشی. خب این سوال جواب نداره، سوالتو پاک کن، بگو من سپردم دست خدا و اون مسیر الهی تو برو جلو و یهویی هم اتفاقات خوب برات نمیفته، بالاخره یه زمانی میبره تا درست بشه. این ما خیلی ها رو داریم. ببین شما وقتی قصه زیاد بخوری انواع اصلا مریضی میگیری، اصلا اینو داره. قصه زیاد خوردن مریضی میاره، هرس خوردن مریضی میاره، میدونین؟
این که همش فکر کنی به یکی نیاز داری که تو رو از این چاه در بیاره، این بیماری میاره و از بیماری های جسمی شروع میشه به روحی میرسه، یا از روحی شروع میشه به جسمی میرسه. همه اینا هست. خب من یه راهکار بهت میگم، این راهکار انجام بده. ولی ببین ها کن، اگر فکر میکنی کسی تو رو سحر و جادو کرده، اینو از ذهنت بنداز بیرون. خب راهکاری که بهت میگم اون کار رو انجام بده. توبه کردن. شما روزی 101 ذکر استغفرالله بگو. خب روزانه 2 بار میری تو حالت سجده. خب الهی العفو میگی یا الهی توبه. اینو هی تکرار میکنی، عدد نداره، هر تعدادی تونستی انجام بده. پس چی شد؟ یکی ذکر استغفرالله، یکی 2 بار در روز در حالت سجده ذکر الهی العفو یا الهی توبه رو میگی و صدقه هم داره. 40 روز این کارا رو باید انجام بدی. خب تا 40 روزم حالا هر چند روز بارش صدقه بده و حرز امام علی و حجاب جامع هم استفاده بکن. انشالله بعد از این 40 روز مشکلت حل میشه. همین تنها خواهشی که ازت دارم دقیق این 40 روزش رو انجام بده. نیت چله هم نکن. این کار رو انجام بده به نیت گره گشایی، باز شدن گره ها، باز شدن بستگی، دفع نحسی، دفع سنگینی. انشالله به امید خدا حل میشه. این روشی هم که بهت گفتم خیلی راحته. اگر بتونی هر روز صبح، خب هر روز صبح روی یک لیوان آب و گلاب 5 بار آیت الکرسی تا هو العلی العظیم بخونی، به صورتت بزنی و بخوری، خیلی خوبه. این کارم انجام بدی تو این 4 روز عالیه. انشالله مشکلت حل میشه. سال بعدی. سلام استاد بزرگ، لطفا در مورد عروسک لوبوبو و کرومی لطفا توضیح بفرمایید. آیا واقعا خطرناکن؟ ممنون. ببین خطر این عروسکا، این لوبومو که شبیه شباهت خیلی زیادی به وشوشه داره. خب به یک مدل از وشوشه، یه نوع جنیه. ولی این که بگیم خطرش، معمولا باید روی عروسک یک کدایی باشه برای دریافت و پیداش کردن اون جن این عروسک رو پیدا بکنه و یک کدی باشه، یا کد یا یک بوی خاص، یک بوی خیلی خاصی که به پنبه داخلی اون عروسک بزنن. حالا میخواد هر عروسکی باشه. خب اینایی که تو ایران درست میشه، تو من چند وقت پیش توی عروسک فروشی چند تاشون بود، به تک تکشون دست زدم، هیچ سنگینی توشون احساس نکردم. ولی اگر بخوان عروسک رو گیر بندازن، یعنی موجودی توش ورود کنه، 2 حالته. یا باید درونش یک کدی باشه، مثلا یه کد یه عدد چند رقمی، یا اینکه یه بوی بده. شاید شما بیرون عروسک بو نده ها، ولی بازش کنی اون پنبه های چیزی که داخلش یه بوی میده، یه بخور مخصوصی یا یه عطر مخصوصی که اون جن رو جذب اونجا بکنه. ولی در غیر این صورت همینجوری موجودی نمیاد بره تو عروسک. سال بعدی. سلام استاد، من 2 تا سال دارم. بفرمایید. علیکم السلام. من یه زمانی مدام باطل سحر میگرفتم و دایه رزق، یک بارم محبت. اما وقتی متوجه شدم جوری عمل میکنن و خوب نیست، همه رو تو آب جاری انداختم. کار خوبی کردی انداختی آب جاری. خب و چند بار چله برداشتم. یک شب از شدت گرما بیدار شدم، پنجره رو باز کردم و روی دیوار متوجه 2 تا حلقه نور داخل هم شدم، مثل تابلوی پشت سر شما، مثل این 2 تا حلقه، مثلا این شکلی. خب اینا حلقه پاکسازی هن. خب بذار ادامه رو بخونم. مثل تابلوی پشت سر خودتون، یه حلقه نور داخل هم که شبیه یه جور دروازه بود و از بالای این نور سایه هایی می دیدم. به نور که می رسیدن محو می شدن، انگار داخل اون دروازه می رفتن. تا صبح که هوا روشن شد ادامه داشت. بعد که محو شد دوباره احساس گرما کردم، متوجه شدم پنجره بسته شده. این نور و سایه ها چه بود؟ سال بعدی این که دعای فلزی توی آب بندازیم باطل میشه، چون من شنیدم باید تو اسید ذوب بشه.
و نوشته ها روش از بین برن یا باطل بشن. ممنون از شما. اون خواهش میکنم، اون نورایی که دیدی، اون حلقه های نور مال چله‌ای بوده که گرفتی. خب مثلا شما میین یک چله ور میدارین برای پاکسازی، یک چله ور دارین برای باطل سحر، یا میان یه سری اعمال آب قرآنی انجام میدین یا غسل انجام میدین. یک دریچه‌ای گاهن اینا بستگی به فرشته نگهبان شما داره، یا اگر دستورالعملی از استادی گرفتید یک دریچه‌ای باز میشه. این دریچه بهش میگن دریچه های پاکسازی. دروازه نیست، دریچه است. و این تمام انرژی خارها، موجودات تاریکی، دخان یا همون دودی که از موجودات تاریکی تو خونه است یا رو جسمه، یا هر گونه باد جن یا ریح جن بهش میگن، اینا رو همه رو میکشونه و میبره. حالا شما تو اون لحظه، حالا روحتون آگاه بوده، کالبدتون آگاه بوده، یا اینکه مثلا خوابی که انجام دادید توی خلأ خیلی زیادی رفتین، تو خلسه زیادی ورود کرده بودید، تونستین همچین چیزی رو ببینید. گاهن حتی تو بیداری هم دیده میشه. بستگی، همه اینا بستگی به جسم و روح اون شخصی داره که تو اون لحظه ببینه یا نبینه. این از این داشته پاکسازی میشده و بعد بسته میشه. خب وقتی هم حالا ببینین احساس گرما یا احساس سرما گاهن به خاطر ورود یک موجود یا باز شدن یک دریچه برای پاکسازیه، این هم میتونه باشه. گاهن که نه، برای شما داشتن انرژی منفی حالت هم میکشیده دیگه. این حالت دریچه حالت مکندگی داره، همه رو میکشونده. خب این از این چیز خوبیه، نگرانش هم نباش. سال بعدی که پرسیده بودی دعای فلزی، میگم باید بندازی تو آب اسید. نه، ببینین موکلین آب موکلین بسیار بسیار قدرتمندی هستن برای باطل سحر. شما نیتتون مهمه. وقتی بر روی نیت ابطال سحر و انصراف دادی دیگه، نمیخوای اصلا این سحر و جادو فلزی میندازی تو آب جاری، اون خودش اصلا باطل میشه. حتی اگر دعایی باشه آبی باشه، مثلا دعانویس دعایی به شما داده گفته برو اینو بنداز تو آب یا با آب قاطی کو بخورد طرف بده، وقتی میندازیش تو آب جاری به نیت ابطال سحر، این باطل میشه. حالا فلزی یا یک کوچولو زمان بره، احتمال داره مثلا 20 روز طول بکشه، احتمال داره 40 روز طول بکشه، بستگی داره. و تو اسید نه، نیاز نیست تو اسید ذوبش بکنید. ببینید تو اسید ذوب کردن احتمال داره موکل اون دعا، موکلش آسیب خیلی جدی ببینه، احتمال داره حتی همزاد خودت هم تو اون لحظه آسیبی ببینه. هیچ وقت سحر و جادو دعایی که دارین با دست خالی نگیرید. حتما یه دستکشی، دستمال کاغذی، پلاستیکی چیزی بکنید تو دستتون بردارید. با اسید نیاز نیست، همون آب جاری. بریم سوال بعدی. سلام استاد، وقت بخیر. وقت شما هم بخیر. سلام علیکم. من وقتی کنار مادرم میشینم و ایشون صحبت میکنند، گاهی وقتا گوش راستم دچار یک چیزی شبیه ضربان میشه، انگار باد توی گوشم میپیچه و ضربان داره. حتی ناخودآگاه چشممو میبندم. احتمال خیلی قوی تو گوشت باد جن هست. یه حالت دیگه هم داره، گاهن میبینی یه شخصی فرکانسش خیلی بده، خیلی فرکانس سنگینی داره، وقتی صحبت میکنه اذیتت میکنه. یه جور دیگه هم هست، به اینم دقت کنید. گاهن میبینی یه شخصی فرکانسش خیلی بالاه، خب وقتی صداشو میشنوی هم باز اذیت میشی. چرا؟ چون باد توی گوشته، باد جن تو گوشته. به خاطر همین ما تو رقعه شهریمون میخونیم، در مورد این قضیه میخونیم. آذان یعنی همون گوش ها. تو رقعه شهریمون همیشه من میخونم سر بادی که تو گوش ساکن میشه. خب بذار ادامهشو بخونم ببینیم چیه موضوع. اولین بار حدود 10 سال پیش من به خاطر مستند شیطان پرستی که دیده بودم به شیاطین ناسزا گفتم. شب که توی رخت خوابم نشسته بودم با گوشی کار میکردم، یک لحظه احساس کردم توی گوش راستم جیغ محکمی کشیدن. همونه، پس تو گوشت باد جن هست. و انگار یک لحظه توی خلسه بودم و برگشتم.
اون اولین بار بود که گوشم دچار این حالت ضربانی شد. الان فقط وقتی کنار مادرم هستم گوشم این حالت رو پیدا میکنه. وقتی ایشون صحبت میکنن خواستم ببینم علت ماورایی داره. مادرتون احتمالا فرکانسش بالاه، به خاطر همین اذیت میشی. این باد جن تو گوشت. اگر رقیه شعری گذاشتم خوندم به صورت لایو، خب شرکت کن و اون تخم مرغ هست، خب تخم مرغ پیش گوشات یه 2 تا بذار، اینجا دو تا بذار رو زمین، اینجا هم بذار 2 تا رو زمین. اگه لایو رقیه شعری گذاشتم، حالا انشالله تا یه 20 روز دیگه میذارم، شاید هم کمتر. حتما این کارو کن که اون باد جن کشیده بشه بیرون. باده. اگرم تو رقیه شهری لایو رقیه شهری نمیتونی شرکت کنی، همون خودت رقیه شهریامو گوش بده. هر وقت گوش میدی گوشیتو بنداز رو هندزفری، 2 تا تخم مرغ بذار کنار گوشت، 2 تا اینور 2 تا اینور رو زمین، دراز بکش، رقیه شهری هم گوش کن. تموم که شد. اینا تخم مرغا رو با یه دستمالی پلاستیکی چیزی ور بنداز بیرون. یه 2-3 روز این کار انجام بدی خوب میشه. سال بعدی. سلام عرض سلام علیکم. ان شاءالله سوال من رو ببینید جواب بدین. خیلی اون سوالا رو پرسیدم، لطفا در مورد برون فکنی بیشتر توضیح بدید. در مورد برون فکنی من خیلی فیلم درست کردم. حالا انشالله امشب یا فردا صبح با امید خدا من چاکرای تاجی رو توی کانال آموزش میذارم. بعد از اون دیگه شروع میکنیم تمرینات دیگه، میریم تو فاز. حالا برون فکنی هم دوست داشتین اونجا بیشتر توضیح میدم. مثلا خب سوالداری بهتره. مثلا آیا در هر روز با زمان یا مکان میشه انجام داد؟ اگر توی برون فکنی خیلی حرفه‌ای بشی و جسمت این گوشت استخون، خب ذهنت آمادگیشو داشته باشه، در هر ساعت و مکانی میتونی برون فکنی بکنی. ولی اگر اینا دوچار یه اختلالاتی بشن نمیتونی. خیلی وقتا یه موضوع ما رو ناراحت میکنه، میبینی تا یه مدتی نمیتونیم برون فکنی کنیم. اینم هست. یه وقتایی میبینی اینقدر خستگی کار زیاده، جسم چون نمیکشونه کالبد خروج نمیکنه. چرا؟ چون فرشته نگهبان بهش اجازه نمیده. برون فکنی آگاه نمیگم. به خاطر همین خیلی وقتها برون فکنی های بقولن برون فکنی ها اون شبیه خوابه، یا همون خواب سفیده یا رویای صادقه است. چرا؟ چون جسم تواناییشو نداره. اصلا خود فرشته نگهبان به مرحله‌ای که برسه جسم ببینه زیاد تواناییشو نداره و شخصم رعایت نمیکنه، اینا به صورت خواب میشه. یعنی چی؟ در واقع تغییر کالبد. شما تو برون فکری به جایی که با کالبد اختری و اسیریت آگاهانه خارج بشی، میارتش با کالبد قلبت، چاکرای قلبت یا ذهن یا روان، با اون توی خواب میبینی. خب بعد از برون فکنی های اولیه که در خانه میچرخیم، بعدش باید چیکار کنیم؟ میتونین هر جایی که دوست داریم برین. حالا ادامه توضیح میدم. چرا برون فکنیم وسط شبیه خواب میشه؟ به خاطر اینکه چاکراهت هنوز تکمیل چاکراهات این دوتا مخصوصا یا چاکرای خورشیدیت هنوز کامل به تعادل نرسیده. ولی یه دلیل هم داره، گفتم باز همون فرشته نگهبانه یا سایبان هاست یا ضعیف بودن جسم یا درگیری های ذهن، یهو برون فکنید به حالت خواب تبدیل میشه. اینم هست. البته اینم بگم شما چون زیاد از جسم فاصله نگرفتی شاید فکر کنی خوابه. سال بعدی چرا برون فکنی به صورت شبیه خواب میشه؟ فرموده بودین اگر هرز گردنمون باشه برون فکنی نمیشه کرد. من 3 بار برون فکنی داشتم که هرز گردنم بوده، بعد از نماز شب موقع خواب. اون برون فکنی آگاهانه ببین، اول که هرزت باد مچه، خب برون فکنی که داری انجام میدی هرز باته، همونه که باعث میشه شما نهایت بتونی تو خونه یه دوری بزنی. همون باعث میشه مثلا یهو به خواب تبدیل بشه. هرز نمیذاره مگه اینکه هرزت خیس شده باشه. اینم هست، بهش دقت بکن. هرز نمیذاره کالبد زیاد دور بشه. اینم که میبینی برات اتفاق میفته حتما زیاد تمرین کردی. خب ادامه.
دو برون فکنی داشتی، حز گردنت بوده، البته چندان با کیفیت نبود، خودت هم داری میگی. اولیش هم روز عقیقم بود. بعد از برون فکنی دوم که در لایه اماره مکان بود خیلی فکرم مشغول شد. به نظرم اومد که مسیر سیر و سلوک دارم، از مسیر سیر و سلوک دارم دور میشم. دیگه تمرین برون فکنی نکردم. چرا؟ تا 1.5 ماه پیش از نماز صبح احساس میکردم میخوام برون فکنی کنم، تا وقتی که شب شد و نماز صبح بعدی سر نماز گفتم خدایا من تسلیم خواسته تو هستم، هر آنچه که تو بخوای همون میشه. و گم کردم متنت، خیلی طولانی گم کردم. هر آنچه خواهی تو. حالا اینجاش میخوام. من یک شب که خیلی سنگین بودم رقیه شهری شما داشتم. خودتی؟ خب من به جز شما کسی رو نمیذارم چکم کنه. از وقتی با شما آشنا شدم و یاد گرفتم، چون من تمام کلیپ های شما رو دیدم، ممنون میشم نظر بدین، کمک کنین راه درست‌تر یادم بدین. خب چیزای خوبی تجربه کردم، شکر خدا. از این پیام رو خب من یه شب که خیلی سنگین بودم رقیه شهری شما رو گذاشتم، شما رو در خواب دیدم که داریم به من رقیه شهری میخوانید. البته من شما رو تا الان چند بار خواب دیدم که اینجا نمیشه گفت. با چیزای خوبی تجربه کردم، شکر خدا. بعد از اینکه پیام منو خواندید جواب بدین. ببینین حالا در مورد برون فکنی من یه چیزی بهتون یاد بدم. برون فکنی اوایلش باید توی خونه باشه. وقتی از جسم جدا میشی نباید از خونه زیاد دور بشی یا در بیای از توی خونه. جسمتو میبینی و تو اتاقا دور میزنی توی خونه و اینا. باید این چندین بار تکرار بشه. بعد از اون از خونه بیای بیرون. این یه نکته است. حالا من یه روشی بهتون یاد میدم. و یه نکته دیگه، ببین میگی لایه اماره مکان دیدم و ناامید شدم. برای چی ناامید بشی؟ درسته تو این مسیر خیلی ها ناامید میشن، ناامیدی های مقطعی. اصلا مثلا طرف از شاید 1 سال بیخیال همه چی بشه ولی دوباره بیاد تو مسیر سیر و سلوک. داریم اینجوری، خیلی داریم. خیلی هم هست شاخه های مختلفی میرن پیش اساتید مختلفی میرن، بعد دوباره برمیگردن سر حالت اولشون. به هر حال اسمش برون فکنیه و شما احتمال داره هر چیزی رو ببینی و این که حالا لایه اماره مکان رو ببینی. قرار نیست همیشه برون فکنیت آگاهانه باشه. گفتم جسم باید بکشونه، روح باید بکشونه، ذهن باید بتونه تحمل داشته باشه. قرار نیست همیشه آگاهانه باشه و جسم تو ببینی و میخوای تجربه کنی دیگه، باید لایه های مختلف رو ببینی. حالا من یه روشی که بهتون یاد میدم توی برون فکنی، وقتی جدا شدی از جسم، خب اینا رو باید تو بیداری قبلش برای خودت برنامه ریخته باشی. از جسم بیدار میشی، داخل خونه ای یا هر جای دیگه ای. خب تو خونه ای جسمت هم میبینی، یه دوری میزنی داخل خونه. حالا میخوای بری یه نقطه دیگه، به این شکل تمرین کنی. مثلا بگو آقا چشمتو میبندی، میگی من میرم مثلا تهران میدان انقلاب سال 1000 مثلا 300 اردیبهشت ماه. تاریخ بده، چشمتو باز کن، دقیقا تو میدون انقلاب تهران ایستادی سر همون تاریخی که گفتی و یه نگاهی میکنی، یه توجهی میکنی، محیط رو نگاه میکنی، مردم رو میبینی. خب بعدم بگو روز باشه یا شب باشه، ساعتش هم بگو، دقیق میگی. چشمو میبندی، میگی، چشمو باز میکنی، میری تو اون نقطه. این برای کسایی که اوایل کارشونه دیگه، اوایل تمرینات برون فکنیشونه. بعد از همونجا مثلا میگی من میرم شهر فلان، نقطه فلان، فلان جا. چشمتو باز میکنی، تو اون نقطه قرار گرفتی. مثلا میخوای بری زیارت امام حسین، چشمتو باز میکنی، میبینی تو حرم هستی. نکته بسیار مهم، تا زمانی که تو برون فکنی خیلی حرفه‌ای نشدید، یعنی تجربتون بالا نرفته، خواهشاً سمت دیدن چیزای عجیب و غریب نرید. ما شخصی بود مثلا میخواست بره خونه شیطان رو ببینه، پوستش کنده بودن، میدونید تو همون حالت که چش بسته بود گفته بود کلی اذیت شده بود. یا اینکه میخواد مثلا بره فلانی رو چک کنه، چه فلانی مثلا سحر داره، جادو داره یا نه. وقتی
وارد یه همچین مسئله میشی باید بدونی اذیتی هم توش هست، میدونی سنگینی حداقل روت میفته. این نیست که تو بری یه شخصی رو چک کنی، جناشو ببینی، جادوشو ببینی، روی طلس بری. طلس در دنیا انسانی تو یه ورقه و یه فلز میبینیش، در دنیای ماورا اون انرژی که دورش هست، اون انرژی مکندگی که داره خیلی اذیت و آزارهای خودشو داره. پس اوایل کارتون دنبال این مسائل نرین. میدونین منی که مثلا حالا این همه سال دارم تمرین میکنم، چک کردنم تو برون فکنی نیست، سعی میکنم یه شکل دیگه انجامش بدم. چرا؟ چون اذیتی های خودشو داره. اگه قرار باشه شما توی یه برون فکنی 10 نفر رو چک بکنی، صبح که از خواب بیدار میشی هیچی ازت نمونده، تمام بدن درد میکنه، کسلی، بیحالی، حوصله نداری. این چیزا هم هست. پس جاهای خوب برین، هی انرژیتون رو بیشتر کنین، تجربتون رو بیشتر کنین و هیچ وقت هم ناامید نشین. ماورا یه دنیای بسیار بزرگیه، به خاطر همین شما باید هی تجربه کسب کنین، بیننده باش و هر موجودی خواست اذیتتون کنه همو اول اعلام میکنی، میگی من برای اذیت کردنت نیومدم، اذیت کنی اذیتت میکنم، تموم شد و رفت. اذیت کنی اذیتت میکنم، اذیت نکنی کاری باهات ندارم. اونا هم خودشون میفهمن دیگه، اذیتت نمیکنن. خب بریم سوال بعدی. سلام استاد، خیلی سال بیروزی شدم، کارم بسته شده، همش بستگی، منو چک کنین مشکلم از چیه، خدا خیرت بده. چک کردم باید اسم باشه، اینجوری نمیتونم. سال بعدی. سلام علیکم به استاد، سلام علیکم به شما و همه همچنین به شما. خب من پاکسازی کردم، عقیقه کردم مدت 1 ساله و هر روزم چی انجام میدی؟ و هر روزم انجام میدم. چی رو انجام میدی؟ یعنی تمریناتتو. چون من مددکار اجتماعی هستم، من به جاهای خیلی خوبی هم شکر رسیدم، خدا رو شکر. من گوهای نور و حاله بدن خودم رو میبینم. من نشسته هستم احساس میکنم مثلا یکی برق ضعیف منو بگیره، پیش میاد، یعنی چیزی میاد توپ حاله بدنم میزنه، یعنی توی حاله بدنت میزنه. و دومی که من یک بار چشمای بسته بود، داشتم تمرکز میکردم، مثل آسمون رو سرم همه چیز قرمز دیدم که لا اله الا الله گفتم و رفت. خب بذار یکی جواب بدم. شما میاد حین مراقبه فکر میکنی یه چیزی میزنه، میاد تو حاله بدنت میزنه که حالت برگرفتگی میگیرتت. خب در واقع چیزی به حاله بدن شما نمیزنه، این بیشتر مربوط میشه به یکی از چاکراهاتون، خب یا 2 تا از چاکراهاتون یک کم انرژیش تنظیم نیست، یا باز میگم انرژی جسم و کالبد یا روح یک کم تنظیم نیست. نه همچین چیزی نیست که بیان توی مراقبه به حال ضربه بزنن. ببینین حین مراقبه کردن حاله بدن انرژیش بسیار قدرتمند میشه، حتی حین عبادت کردن. خب و موجودی هیچ وقت نمیاد به این حاله بزنه، همون برقی هست که میگی، در واقع اون موجود برق میگیرتش، یا حالت یه شوک خیلی زیادی بهش وارد میشه. میدونین همه موجودات میدونن حین مراقبه کردن اصلا به حاله شخص دست نمیزنن، نزدیک هم نمیشن تا جایی که میتونن، حتی اگه باشتش نزدیک نمیشه. پس این برمیگرده به فرکانس بدن خودتون. ذهن تو از این شوکه وردار، خودش اتوماتیکوار درست میشه. این یه مورد. سال دومتون اون چیز قرمزی که دیدی اون معلوم نمیکنه چیه، ولی من احتمال میدم چاکرای ریشتون یه کوچولو نیاز به مراقبه بیشتر داره. معلوم نمیکنه چرا آسمون قرمز شد. ببین این چیزی نیست که دیده باشی، این چیزیه که تو تصوراتته، میدونی؟ پس چیز خاصی نیست، اصلا نگران نباش. لا اله الا الله گفتی و اون رفته، خب بله اون آرامش وجودیت بوده و ذکری هم که گفتی بزرگترین ذکر عالمه. بله خیلی چیزا تغییر میکنه. باز یه چیزی بهت بگم، همه چی رو این ذهنته. یعنی همون موقع تو ذهنت هم میگفتی قرمز بشو آبی، آبی میشد. همه اینا هست.
سومی، من اولها وقت خواب توی گوشم مثل ضربان قلب میشیدم و الان 1 هفته میشه که خشخش کمی میشنوم. سومی که من این که هفته با یک نفر مهتو ماهوارا دستی داره یک کمی و او نذاشی حرف میزدم، فکر کردم یک خشخش شدید شنیدم، یا میتوانم بگم با چیزی بود با هم حرف میزدن. ببینین کسانی که مراقبه انجام میدن و دوست دارن چشمشون باز بشه، چله ور میدارن و خیلی کار انجام میدن، بله یک صداهایی رو یواش یواش میشنوین، حالا یا به صورت خشخشه یا به صورتی که 2 نفر دارن با هم حرف میزنن. خیلی وقتا پشت گوشی تلفن صدا رو میشنوین، خیلی وقتا داری یه موزیکی رو گوش میدی، تو اون موزیک صدا رو میشنوی. چرا؟ چون اون موزیک بر پایه مسائل ماورایی ساخته شده. یه وقتا داری یه فیلمی رو میبینی، تو اون فیلم یه صدایی رو میشنوی. متوجهی؟ کسایی که دارن ورود میکنن اول به صورت خشخش یا پچ پچ اینا رو میشنون، نباید زیاد بهش اهمیت بدی. اگر میخوای به هر حال گوشت باز بشه، چشمت باز بشه و یه اتفاق برات بیفته. اگر نمیخوای همون موقع اعلام کن، بگو خدایا بارالله من نمیخوام این اتفاق بیفته، من نمیخوام صدای موجودات دیگر را بشنوم یا ببینم. اعلام میکنید دیگه برات اتفاق نمیفته. این خشخشه اینه و درست میشه. همون رو ببین نگاه کن، یه مدتی مراقبه 7 چاکرا رو شروع کن، هر 7 چاکرا هر روز انجام بده. یه مدت برون فکنی اصلا تمرین نکن، هیچ مراقبه دیگه هم تمرین نکن، انشالله درست میشه. سوال بعدی. سلام استاد، ممنون به خاطرم، خواهش میکنم. سلام علیکم. من خواب دیدم که دارم گوشم رو تمیز میکنم. توی خواب داشتی گوشتو تمیز میکردی، مقداری موم گوش رو از گوشم خارج کردم و موقعی که خارج کردم صدای قرآن شنیدم. خیلی خوبه، مثل کسی که کر بوده و حالا میشنوه. انگار اون موم اون همون باد جن مومه هست که تو گوشت بوده، توی خواب به صورت موم دیدیش. کمکت کردن. اون صدای قرآن احتمالا فرشته نگهبانته یا قرینته، یکی از ایناست که قرآن خونده. خب مثل کسی که کر بوده باشه. خب بعدش کسی در خواب داشت به هم میگفت که این 2 آیه از قرآن را بخوانم. گفت یادداشت کن. من در حال یادداشت کردن بودم. آن شخص گفت که آیه 14 و 15. تا میخواست اسم سوره را بگه، شخصی که من نمیدونم نمیذاش که اسم سوره رو بگه مزاحم میشد. این چند بار تکرار شد و من بیدار شدم و اسم سوره را متوجه نشدم. سوره کهف آیه 14 و 15. برای کسانی که گوششون سنگینه، کسایی که باد جن تو گوششونه، مشکل گوش دارن، آیه 14 و 15 سوره کهفه. انشالله که برات خیر باشه. بریم سال بعدی. خب من ببخشین یهو دستم میخوره سوالا میپرن. سال بعدی اینو که گفتم نگفتم. خب سلام علیکم، آرزوی سلامتی همچنین برای شما. اولین سال، چند تا سال دارن. اولین سال استاد، من تقریبا تمام ویدیوهای یوتیوب رو نگاه کردم، تنها مسئله‌ای که درباره‌اش صحبت نکردین رویای آگاهانه بوده. خیلی صحبت کردم در مورد رویای آگاهانه، تو کلیپام هم جلسه گذشته صحبت کردیم در موردش. الان مثلا الانم تو هم کلیپ هم داشتم میگفتم. خب بریم بعدی. اگه امکانش هست درباره‌اش یک کلیپ بسازید و تفاوتش با برون فکنی رو توضیح بدید. باز اینم تو کلیپ‌ها گفتم. و اینکه دوم زودتر جواب میده و اینکه کدوم زودتر جواب میده و قوی‌تره و کارآمدتره. برون فکنی با کالبد اختری و اسیری از همه قوی‌تره. از همه قوی‌تره نسبت به رویاهای آگاهانه و اینا. هرچند دوتاشون اوکیه. بعد ببینه همش دست خداست. شاید خدا میخواد یه چیزی رو به یه آدمی که اصلا هیچ تمرینی نداره نشون بده توی خواب. اینا همه دست خداست و نیتی که ما انسان داریم. خب این که چه عجب سوالا همه ترتیبی شد در مورد برون فکنی و آگاهانه و اینا.
نه منظور شما نیست، کلا هر چی جواب دادم تا اینجا اکثرا این بوده. این که آگاهانه کالبد از جسم بیاریم بیرون و گشت و گذار کنیم، یا اینکه توی خواب بفهمیم داریم خواب میبینیم و شروع به گشت و گذار کنیم. آره دیگه، بالاخره کالبد رو برای چی داری میاری بیرون از جسمت؟ بیاری فقط جسمت رو ببینه؟ خب بالاخره گشت و گذاری داره. گفتم توی همین کلیپ اوایل خونه، بعدش به همون روشی که گفتم پیش میرید. باز تو همون خوابم میتونین هم چشمتون رو ببندین، از نقطه به نقطه دیگه خودتون رو انتقال بدین. اوایلش اینجوری تمرین کنین، بعدش خودش اتوماتیکوار درست میشه. و نیتتون خیلی مهمه، نیت خوب باشه و اینکه به خودتونم برسید، اینا خیلی مهمه. سال دوم، استاد برای رفع بدهی‌های ماورایی علاوه بر عقیقه میشه مثلا مرغ یا خروس قربانی کرد؟ مثلا یکی ناخواسته یه جن رو سوزونده، یه قربونی کوچکی انجام بده تا سوختگی از بین بره، اگه میشه به چه نیت باید انجام داد؟ ببین بستگی داره بخوای پیش کی انجام بدی. این نکته ایه. یک مقداری از بدن جن سوخته، به خاطری که خوب بشه میگه یه مرغ خروسی بزنیم که این خوب بشه، درسته؟ خب اگه من بخوام انجام بدم این کارو نمیکنم. حالا بعضیا توی مسائل ماورایی شاید این کارو کنن، ما این کارو نمیکنیم که خونی رو به اون جن بدیم که دستش خوب بشه. همچین کاری رو نمیکنیم. روشایی داره، براش قرآن میخونیم، ما شخص رو پاکسازی میکنیم، بدهی رو از روش ور میداریم و توی بدهی اصلا گفته نمیشه که این مثلا این موجود که این خوب مرغ خروسی که قربونی شده برای تو، اینجوری نیست که. اون برای دفع نحسی، سنگینی، نفرین یا هر کاری که اون جنی که بهش بدهکار بودی برای اونه. خب و مسائل الهی یعنی خدایی، تو مسیر خدایی. حالا اون دستش اذیته، این بستگی داره به اون استاده پادرمیونی بکنین و سرد بگه آقا این دست مشکل داره، این دست ما از طریق انرژی این دست رو خوب میکنیم. مثلا چطور در ماورا موجوداتی هستن که درمانگرن، حالا بستگی داره اون استاد با درمانگرهایی در ارتباط باشه یا نه. مثلا میگه فلانی رو میفرستم باید صحبت کنم، شما بریم پیشش دستتو درمان کنه. این یه روشه که کار یه روز دو روزم هست، یعنی مثلا تو دنیای ما شب بشه 2 روز، بستگی داره به اون سوختگی و اینا. روش بعدیش خوندن قرآنه. از خداوند میخوام خدایا بارالله من یه اشتباهی کردم، دست یه جنی رو سوزوندم، ازت خواهش میکنم، تمنا میکنم، اول اینکه توبه میکنم بابت این اشتباهی که کردم، این اشتباهی که حالا خواسته و ناخواسته بوده. دومی که خدایا من قرآن میخونم به نیتی که این موجود شفا پیدا بکنه، فرشتگانت بفرستین موجود رو شفا بدن. شما میشینی مثلا 1 هفته به نیتشون سوره یاسین رو میخونی، دست باشه، پا باشه، زخم باشه، خوب میشه انشالله. پس چی شد؟ اون مرغ و خروس برای خود شخصه، حاله داغون شده، نفرین روشه، جادو برای زدن تو ماورا، میدونی؟ اون برای شخصه، یا عقیقه برای شخصه، برای اونا نیست. یا مثلا میگی یه درخت میکارم به همون روش، این درخت رو من کاشتم در راه خدا، با توکل بر خداوند و توسل بر آقا صاحب زمان، این درخت رو میکارم در ازای بدهی که من نسبت به این موجود دارم و این موجود از این درخت هیچ استفاده دیگری نمیتونه بکنه، فقط برای درمان و زندگیشه. حتی به خود درخت آسیب فیزیکی نباید بزنه، به هیچ انسان دیگه آسیب فیزیکی نزنه اگر نزدیک این درخت شد. این درخت فقط برای درمانی این موجود و حل مشکل بدهی ماورایی. خب اینا همه هست. حالا یه وقتی تو مثلا میگه آقا یه درختون، میگه نه من 10 تا میخوام، حالا باید بشین چکوچونو بزنی دیگه، باش. همه اینا هست. این به صورت مثال گفتم با یه درخت را نمیفته، کلا به صورت یه مثال گفتم. شاید اونا بگن آقا باید برای ما یه گاو بکشی. نه، ما همچین چیزی نداریم. دستت سوخته، اصلا کسی از خانوادت کشته شده، زخمی شده، خب اینکه خون نمیدیم در ماورا به موجوداتی، اصلا همچین چیزی نیست. خون فقط در راه خدا ریخته میشه. اینکه بخوایم یه گاوی به تو
قربونی کنیم به تو بدیم، اصلا همچین چیزی نیست. گرفتی؟ میگم شاید اونی همچین توقعی داشته باشه. اینجا باید یکی باشه خوب باید صحبت کنه، چه کوچونه بزنه آقا من حال تو رو درک میکنم، ولی قرار نیست که همچین چیزی و قرار نیست من یه عمل غیر خدایی انجام بدم و خودمو گرفتار کنم. فردا باید جوابگو خدا باشم. جوابگو تو باشم بهتره تا جوابگو خدا میدونی؟ همچین چیزی نیست. خواستی من به این روش با این دستور که گفتم در راه خدا این قربونی میشه، خدا من فرشتگانیشو بفرسته این حال اینو خوب کنن، پادرمیونی کنن، به هر حال این مسئله حل بشه. یا درختی رو میکنن فقط برای این مسئله. اینطوریه. و وقتی رو حرفت وایسی مطمئنا قبول میکنن. خب سال بعدی استاد ممنون میشم یه فهرست پخش جدید در کانالتون برای تحلیل فیلم و سریال های ماورایی که معمولا هالیوود میسازه و اینا بذارید. ببین یه مقدار خب من وقتشو نمی کنم بتونم مثلا فیلم ها رو ادیت کنم. یوتیوب هم خیلی کپی رایت میزنه و این کارا رو وقتشو نمی کنم، ولی ایده خوبیه، میتونم یه همچین کاری حالا در آینده انجام بدم. خب سال بعدی. سلام استاد، خسته نباشین. استاد کاش میتونستیم بیشتر در مورد موجودات فرابعدی صحبت کنید. ببینیم موجودات فرابعدی خب یکم مسئلهشون پیچیده است. من همیشه وقتی خواستم در مورد اینا صحبت بکنم یعنی پیش خودم یکم دوچار چالش میشم، نمیدونم باید از کجا شروع کنم. خب مثلا بیام موجود معرفی کنم، سرزمیناشون رو بگم، بعداشون رو بگم، اصلا خیلی یکم پیچیده است. کلی کنفدراسیون کهکشانی هست. به خاطر همین یکم خیلی وقتی میخوام بگم مثلا دوچار چالش میشم از کجا شروع کنم، ولی باشه حالا که بخواین انجام میدم. ببینین به صورت حالا فیلم های کوتاه‌تری، حالا روزایی که فیلم نمیتونم بذارم خودم از اونا میذارم، ولی نکته مهمیه که باید بهش دقت کنین اینه بذارین حداقل من یه 10 تا فیلم بذارم ازشون، شاید فیلم های اولیه که ازشون میذارم متوجه نشین چی به چیه. خب بعد یواش میاد دستتون که مثلا اینی که رئیس فدراسیون فلان پلدینه الان اسمش اینه، در مثلا فلان سیاره این شکلی بوده، فلان موجودی که ساخته شده مثلا بچه اینه، یا موجوداتی که هستن اونا اینو ساختن. یکم پیچیده است. میگم یه 10 تاش که گذشت یواش میاد دستتون، مخصوصا اگه تو دفترتون نوت برداری کنین، مثلا بیاین 12 بعد و خط بکشین هر موجودی رو که میگم، چون بعضی از موجودات در بعد مثلا 4 هستن، بعضیشون ارتقا یافتن مثلا در بعد 7. خب اینا رو تو دفتراتون یا مثلا بعد از میلیون ها سال ورود کردن به بعد 7، تو دفترتون موجود هر بعد رو بنویسین، خودتون میاد دستتون. چشم میذارم انشالله به زودی به امید خدا. سال بعدی. استاد من با اینکه حجاب جامع و حرز جامع گردنم بود بختک افتاد روم. نه بختک نیست. میشه همچین چیزی؟ آیا حرز خراب شده یا باید عوض کنم؟ ببین حرز خراب نمیشه. حرز مگه اینکه خیس بشه، یا مگه اینکه مثلا با اون دستی که حرز توشه مثلا بازوته یه جادو رو دست بزنی یه کمی حرزت سنگین میشه، یا شاید کیف حرزت چون چرمه احتمال داره یکم سنگین بشه. ولی این بختک نیست، میدونی، احتمالاً کالبدت باشه. حرزتو عوض کن ببین چطوری میشه. اگر حرزتو عوض کرد یه چیز دیگه هم بگم، بختک افتادن یه چیز طبیعیه. ما حالا به 10 تاش میگیم بختک، به 20 تاش میگیم بختک، ولی در 20 باری که میفته، ولی در از همه اکثر اینا کالبده. و درسته شاید حتما یه تاریکی تو سقف ببینی، شاید یه تاریکی تو خونه ببینی، با شما تو خلسه هستی دیگه، داری میاد کالبد تو جسم، تو یه چند دقیقه حتی وقتی بیدار میشی هم هنو تو خلسه ای.
دیدی وقتی بیدار میشه هنوز گیجی گیجی، به خاطر که عمق خلسط زیاد بوده. خب احتمال داره یه چیزایی ببینی، ولی این نشون دهنده ای نیست که واقعا بخته. که هرزت عوض کن ببین چجوری میشه. هرز بازوبند بذار. خب سال بعدی استاد لطفا میتونی یه استخاره آموزش بدید؟ استخاره آموزش بدم؟ استخاره شرایط داره، یعنی باید شرایطش رعایت بشه بعد ورود کنین تو استخاره. باشه حالا توی کلیپ هم آموزش میدم. اول ببینم، بعد اگر شدنی بود اوکی بود چشم آموزش میدم. یعنی اگر چیزی گردنم نمینداخت چشم. استاد چطور کسی که زیاد غیر ارادی برون فکنی میکنه ولی نمیتونه ارادی برون فکنی کنه؟ عجیبه، حالا همه در مورد برون فکنی شد. کسی که زیاد غیر ارادی برون فکنی میکنه ولی نمیتونه ارادی برون فکنی کنه. خب این اوایل یه اتفاقا میفته. هرز بذار یکم کنترلش بکن. هرز بازوبند مخصوصا. هرز بذار که هی غیر ارادی نیاد بیرون، آروم بشه، کالبدت آروم بشه. یه جورایی ما مثلا اصطلاحاً میگیم باید کالبد رو تربیت کنی. همچین چیزی نمیشه ولی کلی میگیم کالبد رو باید تربیت کنی، یادش بدی. اینجا اینجوری نیست که تو هی بیا بیرون بیا بیرون هر وقت دلت میخواد، نه، باید تعادل حفظ بشه. هرز بذار بازوبند که این مسئله آروم بشه. اوایل این چیزا پیش میاد چون آزادی عمل برای کالبد اصلیه از این جسم خسته شده، مدام هی میخواد بره بیرون، هی یادش میاد قبلا کجا بوده، چی بوده، چجوری بوده، اونجا چقدر سبکتره، چقدر قشنگتره. این اتفاق میفته. علت پریدن چشم مثل نبض چی میتونه باشه؟ چیز خاصی نی. چیز خاصی نی. میتونه فرکانس بدن باشه که تنظیم نیست. بعد از پایان رقیه خوانی چطور مندیل را ببندیم؟ بعد از پایانش دیگه نیاز نیست کاری بکنید. همه اولش مندیل رو بستید، تموم شد بلند شو برو. کاری نیاز نیست بکنید. مندیل رو یه بار بستید دیگه کاری باشه نه. خواستی یه گلابی اون قسمت اسپری میکنی، اسپری ها، نه رو قالی بپاشی، یه اسپریت میزنی تو هوا، ولی نیازی نیست. استاد اگه فیلم ترسناک با هدفون یا صدای بلند گوش کنیم به حاله بدن لطمه میزنه؟ بله. فیلم هایی که جیغ سر صدای وحشت داره روی احساس شما تأثیر میذاره، بله. استاد اگه لباسامون آویزون باشه ایراد داره؟ نه، چه ایرادی داره؟ ایرادی نداره. سلام استاد، کشکول زنجانی در پیج تلگرامتون بود. من دنبال کشکول زنجانی تو پیج تلگرام من کردم، بعد پاک شد. این شخص کیه؟ کشکول زنجانی و رموز علویه نوشته، این کیه؟ چرا جواب نمیدین؟ فکر کنم یه پیج دیگه رو من کشکول زنجانی یه نوع تسبیحه. حالا اگر کسی اسمش کشکوله من نمیدونم. کشکول زنجانی یه نوع تسبیحه و من تو پیج تلگرامم اصلا در مورد همچین کسی نذاشتم. فکر کنم یه پیج دیگه رو دیدی. سوال بعدی. سلام استاد، خواهش میکنم سوال من رو جواب بدیم. ما تازه بعد از 1000 تا سختی یه خونه خریدیم تا از مستاجری نجات پیدا کنیم، ولی از وقتی اومدیم گرفتار یک همسایه شدیم که تو این یک ماه آرامش ندارم. با اینکه تو مجموعه هستیم اسمشون رو میشنویم، بقیه هم همینجوری از این بدشون میاد. خب خواهش میکنم یه راهکار بدین که از شر همسایه بد در امان باشیم، چون تازه هم اومدیم، فعلا شرایط جابجایی نداریم. توی تلگرام میذارم، یه روش قرآنی تو تلگرام میذارم. خب برین تلگرام خودم ها، نرین یه تلگرام دیگه کشکول زنجانی توش میذارم. سال بعدی. استاد من یه آیدی تلگرام سایت حقیقا پیدا کردم، ادمین گفت شما پاکسازی انجام نمیدیم. خب پاکسازی تو محرم سفر انجام نمیدیم. سلام استاد، در مورد سنگ های چشم زخم که آبی رنگ هستن توضیح بدید. اینا سنگ های خوبی نیستن. آیا وجودشون در خانه باعث طلسم میشه؟ نه باعث طلسم، این در واقع یک نمادی از چشم شیطانه. خب ولی سنگ مثلا اگر آبی یک دست بود خوب بود. ببینید دوستان، همین رنگ لباسمو دیدی؟ چشم خوردی یه لباس این رنگی بپوش، یا مثلا یه ملافه، یه پتوی این رنگی داشته باش، این چشمو برطرف میکنه.
به خاطری که توی کائنات هم رنگ این شکلیه. نگاه کن اینجا آبی سرمه‌ایه، این شکلیه. این دفع میکنه چشمو. خب ولی اون سنگ چون وسطش یه چشمه، نه، این به اصطلاح هم معروفه به چشم شیطان، اون خوب نیست. نه که طلسم کنه، احتمال داره نحسی بیاره، احتمال داره چیزی جذب کنه. خب سال بعدی استاد خدا قوت 2 تا سال دارم. اول اینکه به کسی که میخوام بدم برام گوسفند عقیقه کنه بگم به نیت رفع جن وراثتی یا نیازی نیست بگم؟ به اون شخص قصاب نیازی نیست بگی، خودت میخونی اون قربونی میکنه. سال دوم، سالها پیش چند تا رمال به هم گفتن تو باید موهاتو زیر خاک دفن کنی وگرنه جنها میان بختت رو میبندن. عجب رمالی بوده. خوشم اگه دفن بکنی خب بدتر میان. نه ببین، عقیقه که میخوای بزنی این چیزی رو که میگم بخون، چون این آخرین سواله. میگی خدایا بارالها پروردگارا من این عقیقه رو انجام میدم به اذن خداوند، به لطف خداوند، به کرم خداوند، برای باطل شدن هر گونه سحر و جادویی. 4 عنصره: خاکی، بادی، آبی، آتیشی. خب که از بدو تولدم، تاریخ تولدتو میخونی، من فلانی، مادر فلانی، این تاریخ تولدم، روز و ماه و سالو میگی. از اون تاریخ هر نوع سحر و جادویی که رو من افتاده تا این تاریخ باطل بشه. هر نوع چله، نحسی، سنگینی رو من افتاده باطل بشه. هر گونه قفل، بستگی دارم، چه از طریق دعا، چه از طریق چشم زخم، از طریق نحسی زبان روی من افتاده یا نحسی مکان روی من افتاده، باطل بشه. خدای بارالله هر گونه مشکل همزادی اگر دارم باطل بشه. خدای بارالله هر گونه نحسی و سنگینی از 7 چاکرا و حاله بدن من دفع کن. هر گونه انرژی خواه رو از من دفع کن. خدای بارالله اگر توی خونه من موجوداتی هستن که باعث اذیت و آزار من و سنگینی و انرژی خوارن و نحسی و سنگینی، از خونم دفع بشه. تموم شد و رفت. اینو میگی، میخونی و یه سوره ناس، یه سوره فلق میخونی. بلد نیستی صلوات بفرست. بعد به قصاب بگو عقیقه انجام بده. وقتی قصاب عقیقه رو انجام میده، زمانی که داره ذبح انجام میده، شما با چشمات نگاه نکن، خونم رو بدنت نریزه، به اون گوشتم دست نزن لطفاً. یکی دیگه بذار کارا رو انجام بده و پشتتو کن، اصلا نباید اون خون رو ببینی. نری از اون خون ورداری اینجوری بزنی اینجا تا، یا نمیدونم سر انگشت پات میزنه، بعضیا میزنن. این کار نکنین. استخون گوسفندم لطفاً دفن نکنین. ببینین ما مراجع زیادی داریم که گفتن نباید استخون گوسفند دفن بشه. و سلام. انشالله موفق باشین و این عقیقه رو که انجام دادی گوشتشو بین مردم پخش میکنی. میتونی غذا باش درست کنی، غذا پخش کنی. این از حقیقت. انشالله که موفق باشین. خدا پشت و پناهتون باشه. همیشه شاد و سلامت و پیروز باشین در پناه خداوند. یا علی.